برادران و خواهران اسلامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوار هستم که در هر جایی که شما باشید جور صحتمند و لباس عافیت بر تن داشته باشین. با توفیق و رضای الله رب العالمین دوباره باز به درسای خودمان آغاز کردیم. درس ما رابطه از کتاب دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها جزء اولش است که بعد از رخصتی های طویلی دوباره آغاز کردیم. انشاءالله در این درس امروزی شما محاوره بین طلاب یعنی شاگردا و بین استاد میبینید که بسیار فایده مند است اگر به دقت ما شما به این درس توجه کنیم. درس به طور کتاب درس 14 است. الدرس الرابع عشره، درس 14. الفتیه، یک تعدادی از نوجوانان میآید پیش استاد و از استاد سوال جواب میکنند در رابطه با روزگار. الفتیه، نوجوان ها میگه السلام علیکم. حامد در جواب میگه و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. احد الفتیه، یکی از امی نوجوان ها باز سوال میکنه کیف حالک یا عمی، کاکا جان تو چی حال داری یا تو چطور هستی؟ حامد در جواب میگه انا بخیر والحمد لله، الحمد لله ما خوب هستم. کیف حالکم انتم، کیف حالکم من انتم، شما چه حال دارید و من انتم شما کی هستین؟ ببینید سوال هم کرد و باز دوباره هم جواب داد. احدهم، یکی از اون نوجوان ها باز جواب میده نحن ابناء الدکتور موسی، ما پسران دکتر موسی هستیم. نحن ابناء الدکتور موسی. حامد در جواب میگه اهلا و سهلا و مرحبا، خوش آمدید. ابوکم صدیقی، پدر شما دوست من هست. این عمکم الشیخ عیسی، کجاست کاکای شما شیخ عیسی؟ خب به توجه گوش کنید، انشالله بسیار آسان است و به خوبی میتونیم که محاوره را یاد بگیریم و بین یکدیگر هم گفتگو کنیم. احدهم، یکی از آنها باز سوال میکنه جواب میده هو مریض هو الان فی المستشفى، حالا او مریض است و او همین حال در مستشفى است، شفاخانه. حامد شفاه الله، الله تعالی او را شفایاب بکند. من هذه الطفلة التي معكم، من هذه الطفلة التي معكم، من هذه الطفلة التي معكم، کیست این طفلی که همراه شما است؟ باز همراه اینا هم یک طفل خردترک یعنی یک دخترک همراه اینا بوده. از اینا باز سوال میکنه که او کی است؟ در جواب میگه احدهم، یکی از نوجوان ها هی اختنا، ای خواهر ما هسته. باز سوال میکنه حامد ما اسمها، اسم او چی است؟ جواب میده اسمها لیلا، اسم او لیلا است. حامد این بیتکم الجدید، خانه نو شما کجا است؟ قسمی که آنها در خانه قدیمی میشستن و حالا خانه نو گرفتن. باز سوال کرده اینا این بیتکم الجدید، خانه نو شما کجا است؟ از اینجا به درس دوم انشاءالله آغاز میکنیم و بالله التوفیق. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.